شما میدونید که مردم این بیماری را ذوب میگن. درست؟ خیلی بعضی جاها جوهر میگن. خیلی میگن جوهر درونی میگن. جوهر بیرون کلان میشن. کلان شدنش این نورسایی یاده. بسیار وقت چرا یاد هست؟ یکی آدم باز ناید جوهر بیرون میشن. سببش اینه که بعضی آدم معده و رودهشون بیماره. همون یاد جبیدن نمیتونن. و برای معده و رودهش تقاوت میکنیم. یکی این بیماری بسیار هم جوهر بیرون میره این لیم بگه. کیرمکچه های ما ایده در رودن که یاد غذاهای لازمی را میخورن. برای ما تقاوت کردیم مثلا نمک یا نوک خود با جا شدن میگیره. این نورسایی یاد. جوهر درونی میگن کمتر بود دو نمودش هست. یکی گرمان زیادتی حاصل میشه یکی گرمان کم حاصل میشه. مثلا اگر گرمان کم حاصل شود آدم بسیار خوشحال زیاد میتوه پوستش همون جلودار مثلا از وقتی نگاه کنیم میفهمیم یه آدم گرمانش زیاد باشه ما چشماش میفهمیم چشماش میفهمیم که این آدم گرمانش زیادتیه. یعنی که مهم آن است که از ما چیزهای دکتری شده اینجا گوییم کدام گرمان ها حاصل میشن چی گپ است چی خیلی است این برای شما مهم نیست. برای شما پروسته بدانید که هست یک بیماری که اونا توجیکای ما ذوب میگن و چی میشه؟ بعضیش میگه که همینجا میجه محکم میشه تو گریه نکنم سر نمیتیم میگن. بعضی میگن که دیلم بیخد میشه. بعضی میگن که مثلا بیهوش میشم. بعضی میگن که میترسم. و من یک کروی در بدن انسان میشه که میرود و میکوبند دکترها باید مکانیزم میگن که بیماری تامین تیر تاکسیکوزه که ایسو بجادتی گرمونه و دروش میتین انالیز میگیرن میفهمن. دروش میتین همون گرمان رو چکار میکنن؟ همون گرمان رو پاس میکنن. یکی چرا گرمان رو پاس میکنن با درو و همین دروخی رو بس کرد با کسر میشه. این بسیار مهم است. چرا چین میشه؟ مثلا در این داخل میشه آدم ها گرم میشن بعضی حالت یکی گرم میشه خنک میشه علاو میگیرد یکی میشه حالت هایی که تشنه میشه دیلش بیخود میشه بیهوش میشه بعضی حالت میشه که مثلا که دولینش بلند میشه بعضی حالت دیلش تیز میزند کار میکند نفسش میگیرد. اما این همون یک گرمان میتونه چکار کنه؟ میتونه تاثیر رسونه ولی این نمیتونه основной کسل اساسی آدم باشه. چرا که از ما میبینیم که خیلی همین با وقوع میبینیم. مثلا ما عادی میدونیم هست بیماری که بی‌واسطه خود به خود همین گرمان هست زیادتی در وجودش حاصل میشه. او طبیعیه که ارثیه میشوند بعضی حالات. بعضی حالات است که در نتیجه بعضی کارها همین با وجود میبینند همین گرمان زیاد حاصل میشه. ما میدونیم گرمانی که در همین گلو حاصل میشه زیاد در زیر تاثیر معاینه سر است. هیپوتالاموس که هیپوفیز میگن همون نظارتش میکنن نظارتی که کرد همون فرمان میده که چقدر حاصل شود چقدر حاصل نشود. یعنی که ما پیش از اون که همین کاغذ تیم که این قدر مثلا شما بازار رفتید همین چیزها را 1 کیلو گوشت 1-2 کیلو برنج چند لیتر روغن چقدر چیزها را گیرید من می نویسم که انا همین کاغذی که معاینه سر به همین ذوب جوهری بگیم که غدودی سپر شکل میتیه همین زیادتیش می نویسم یا همون گرمان زیاد حاصل می شود. میگن یک چیزا میگن داروهای میشه همین اینجا که فرمان برآمد همون گرمان میرود در همون عضوی که بگیم که همون چیزا برسونش بردن میرسونه همون عضو همون کارا میکنن. مثلا دلی بیچاره کار میکنن ولی ای بولو فرمانش دادن تیز کار کن چیکار میکنن؟ تیز کار میکنن ای بدیل نیست. به غدود زیر میده را گویم غدود زیر میده سخت که کار کرد محکم میشه بیچاره. این سبب چی میشه؟ سبب میشه که پانکراتیت میشه دادن. از همین حساب شما بدانید که سبب اساسی که مثلا آدم جوهر درونی میشود
این چیست؟ این عصبه. اکنون برای این ما عصبه میگیریم. الان دو هیپوتالاموس، هیپوفیز، اینجا مغز چپ، اینجا مغز راست، این مغز درازوریه. در مغز درازوریه هست مرکز نظارت گرمونی شتابید ژلزه، همین حدود اسپرشک نظارتش میکنه. برای شما بفهمید مثلا تاجیکستان برخی تاجیک دارد، خلاص برخی تاجیک گیسو را نظارت میکنه، معارف دارد، وزارت معارف تمام مکتبا را نظارت میکنه. یعنی همین مرکز همین حدود کارش نظارت میکنه، خورد و خوراکش نظارت میکنه، گردش خونش نظارت میکنه، همش فرمان چقدر حاصل که گرمان نکن همش نظارت میکنه این مرکز. همین مرکز همسایه است و مرکزی اجتماعی این ساخته می شود، نامش مرکزی خفگی است، رنجش، نارضایی. همسایه اگر ما تیز خفه شویم، رنجش بگیریم، نارضا شویم، همه که در گرفت همین مرکزی همسایه را هم چکار میکنند؟ اثر میرساند و این سبب میشود که آدم از یک خفگی عامل روانی میشود جوهر، بیماری جوهر. خیلی مثال میگیریم. آدم ها شکایت میکنن، میگن که همینجا فشرده هست، همینجا جخیدگی میکنه. اگر شما را خفه کنن چکار میکنن همینجا؟ محکم میشه. خفگی در چخیل میشه. پیش از اون همینجا محکم میشه. یعنی نشان داده اون است که نگاه کنید خفگی با تاثیرات با چی میرسونده است؟ با کاری انا همین قسم پیش گردن تاثیر میرسونده است. گردش خونش ما درست می موشکاش کشش میداد است، رگاش کشش میداد است. خب فهمو شد؟ نگاه کنید. این گرمان حاصل میشه دارو که فرمان میتید که این همین دارو را حاصل کن، یعنی که نظارت میکنه. هیپوتالاموس در زیر نظارت مغزی چپ و راست است. مغز راست احساسه، مغز چپ فکره. فکر احساس میشود، احساس تاثیر میکند به داروخانه بدن ما. هیپوتالاموس. نگاه کنید. یک کسی که گپ گنده تون گفت شما احساس خفگی کرده، خفگی چیکار میکند این با؟ تاثیر میکنه. این داروی انا همین زیاد میشود. بعد این فرمان میتید حدود اسپرشک که تو دارو را چیکار کن؟ دارو را بسیارتر حاصل کن. دارو بسیار حاصل میشه. یا دارو که بسیار حاصل شده همون گرمان سببی بلند شدن مبادله ماده ها میشه. بدن ما اتوماتیکی گرم میشه. اتوماتیکی کار دل تیز میشه. حدود زیر معده فشرده میشود. موشک‌های پشت گردن کشش میخورند، رگ‌ها تنگ میشوند، روده ها فشرده میشوند، ساق سستر و کمتر بسیار میبراید، جگر کشش میخورد، چشم کشش میخورند. همه این سبب چی میشه؟ شکایت بسیاری همون آدم از یک گرما آهسته ترس پیدا شدن میگیره. وقتی که معینه غذا نخورد عصبانیگی پیدا شدن میگیره از یک چیز. لیکن ما حاضر نداریم بریم فقط حاضر بریم که احزاب بوده است رفته چیکار کنیم؟ رفته توبت کنیم. یکی از همون زنجیره های بیماری های آدما ویرانی گرمان هاست. از آن جمله گرمان ردود اسپرشک. ما در روشی طبابت خودمون با اندوکرینولوگ دکترای همین سمت طبابت جوهر مناسبت داریم. انالیز میسپرن، روانه میکنیم، اونا باز دارو درماناشو مینویسن و ما باز طبابت عمومی خودمون را میگذرانیم. ما گفتیم که فکرها و احساس سبب میشه که دارو حاصل میشه. مثلا فکرهای ترساننده، ترس چیکار میکنن؟ بیدار میکنن. ترس سبب اون میشه که دارو حاصل میشن، داروهای گرمانهای مخصوص. این گرمانها تمام بدن ما را چیکار میکنن؟ در حالت کشش خورده قرار میده. یعنی که تار عصب سیمپاتیکی زیاد کار میکنن و قوه عصب زیاد میرد و آدم مانده میشه.
شما این چیزا درک کرده، همین چیزا شما تونستید درک کردن. وقتی شما همین چیزا که درک کردید بفهمید که بیماری جوهر امروز خوشبختانه توابت شونده است انشاءالله. یعنی که سیستم خوبی داخلی در تاجیکستان است که توابت میکنه. ولی بیماری های جوهر قسمی از چی شده میتوانند؟ قسمی از دیگر بیماری ها شده میتوانند. بار دیگر تکرار میکنم که شما همین چیزا درک کنید. بیماری های جوهر میتوانند قسمی از بیماری های دیگر باشند در روش. و امروز امکانات است که ما چکار کنیم این چیزا. امکانات است که امروز تبابت کنیم. اما سوال داری در همه مثلا. تبابتش چی خیلی است اگر سوال باشه؟ تبابتش یک تبابتش این دورو است. البته ما دورو درمان میکنیم. مثلا میگه یک وقتی معین ما میگیم فلان دورو خوردنتون نکن، باز آهسته ما میگذاریم بعد گیاه درمانی، گیاه ها میفرمیم. آهسته ما میفرمیم بعد میگه ما تبابت میکنیم سوزن. آهسته ما آدم تبابت های سکوتی، سیانسی تبابت میگیریم. آهسته آدم میفهمونیم و جنجال های درون معینه سرش چکار میکنیم؟ بر هم میزنیم که تیز خفه شویش باید چکار کنن؟ کمتر کنن. جنجال نارضایتیش از اطراف باید کمتر کنند. اگر بسیار سود چی شد؟ روی شود. کوشش کند که فکر و اندیشه های خود رو به سمت کارش روانه بسازد. و این سبب چی میشه؟ سبب اندیشه های خود رو بهبودی همون آدم میشه. و این تبابت اونیورسالی است. پره یک جایی هست که هم داروست، هم سخن است، هم گپ است، هم سوزن است، هم علف است، هم سکوت است، هم مشق‌های مخصوص هستند. یک جای انشاء خدا نتیجه میکرد. تا حاضر ما خیلی نشده است خدا نشان نتیجه که ما بیماری مراجعت کردگی عموما به همین حالت های ویرانی گرمانی حدودی سپر شکل ما را کمک کردن نتوانسته باشیم. خیلی نیست. خدا نشان نتیجه. سلامت باشید.